سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما خوب باشه. من امروز میخوام براتون سالاد اولویه درست کنم. من مواد سالاد اولویه‌مو اینجا آماده کردم. برای اینکه کار ما سریعتر پیش بره یه مقدارشو من قبلا پختم. من یه نصف سینه مرغ با یه پیاز کوچیک و یه مقدار آب حدود 1 ساعت پختم. من 2 تا سیب زمینی رو گذاشتم توی آب و یک کمی نمک ریختم تو آب و اینو به مدت تقریبا 45 دقیقه پختمش. اون نمکی که من ریختم به این دلیل که سیب زمینی من ترک نخوره. و 4 تا تخم مرغ که من اینم توی آب پز کردم و کاملا پخته شده. من یه مقدار اینجا نخود سبز دارم که شما میتونید هم از تازهش استفاده بکنید و هم از فروزن. اگر از نخود سبز فروزن استفاده میکنید حدود 3-4 دقیقه بیشتر طول نمیکشه که بپزه. حالا من تخم مرغامو پوست میکنم که پخته شده. حالا من یه آبی روی این میگیرم که اگر شل کوچیکی چیزی روش باشه پاک بشه. پوست این سیب زمینیامو میکنم. این چشمای اضافیشو من با این چاقو در میارم. حالا خیار شورامو خورد میکنم. من مرغمو ریش ریش میکنم. حالا من شروع میکنم به مخلوط کردن موادم. اول سیب زمینیمو خورد میکنم. کمی با این لهش میکنم. زیادم نباید له باشه. بعد تخم مرغمو رنده میکنم. حالا مرغمو میریزم. نخود سبزمو میریزم. خیار شورمو میریزم. نمک میریزم. فلفل، روغن زیتون میریزم. اگر کم بود بعدم بهش اضافه میکنم دوباره. سرکه میریزم. مایونز میریزم و نصف آب لیموی تازه. حالا من اینا رو خوب مخلوط میکنم. بعدن یه تست میکنم ببینم اگر چیزش کم باشه اضافه میکنم. خیلی خوب. حالا من اینو خوب به همش زدم. یه تست میکنم ببینم چطور شده. عالی، همه چیزش به اندازه است. اینم از سالاد اولویه خوشگل و خوشمزه ما که واقعا یه غذای کامله. شما میتونید اونو هم به صورت ساندویچ بخورید و یا به همین صورت.
سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این سالاد خوشمزه رو حتما برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. با امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.